سلام رفقا، من مرد باربرم و خوش اومدین به اولین ویدیوی ولاگ من در یوتیوب. بچه من فاینالی من خیلی وقت شده که ویدیو رکورد میکنم، پاک میکنم، رکورد میکنم، اصلا بیخیال این قضیه میشم، ولی خدا بخواد دیگه این دفعه میخوام یوتیوب چنلم براتون شروع کنم و اولین ویدیو قرار موامو رنگ کنم. بهتون نمیگم قرار چی رنگی کنم ولی خواهید دید. بچه من هر بلایی بوده رو سرم آوردم، like any hair color. در حال بلیچ شدنم. بچه من دوستان بهتون اینترودیوس کنم، ویدا و نیار. صورت فویل به فویل دارم زیباتر میشم توسط دوستای خوبم. خب بچه ها، as you guys can see من پارت اول دکورارم گذاشتم، الان تو مکسشم که حالا پایش بره بالاتر و این رنگو دارم برای تولدم میذارم. چند روزی تولدمه و 22 سالم میشه. حالا یه پروژه خیلی خفنم واسه اون تولدم دارم ویدیوشو رکورد میکنم این روز آینده که ولاگ اونم براتون میذارم. بچه ها من شارژ دوم دکورارم، یکم سوزشش زیاده و هی اینجوری هم که من دیگه موامو رنگ نمیکنم ولی دارم تحمل میکنم. that's it. و بچه ها همینجان. های نیا الان تو چه مرحله ای هستیم؟ پخت و پزیم، شستشو، بعد پخت و پز. بچه من باید فویلا رو باز کنم دیگه و باید وی میخواستم اینو منشن کنم. I love this place, like how slay it is. به من اینو میخوام تو سالنم. باید بهم بگه کجا گرفتی. مرسی. چه حسی داری به موهای من دست میزنی؟ احساس خاصی ندارم. بچه خواستم بهتون بگم که لایک و کامنت و ساب یادتون نره و تازه شروع کردم فعالیتم تو چنل و قرار کلی اتفاق خفن بیفته و کلی چیزای باحال از من ببینیم. من الان تا گردنم نشکنه برم. بچه دکورامو کردم دیگه. فکر کنم همتون دیگه میدونین من اگه این اتفاق داره برام میفته چه رنگ قراره بشه، ولی باز من نمیگم که سورپرایز. بریم برای آنباکسش. 1 2 fuck damn that's I love it. like بچه من دوباره برگشتم ورژن کلاسیک مد باربریز هیر. خیلی خوبه، خیلی باحال شد. باحال نشد، خیلی باحال شد. حالا الان براشش کنیم و بعدش انتشار بگویم. Let's go. بچه ها اینم از موهای من. برگشتم به کلاسیک مد باربر، دوباره برگشتم به سبز. هنر دست دوستای خفنم وینا اینا. بچه ها واقعا مرسی بابتش. مبارکت باشه. مرسی. ساب کامنت لایک. بچه ها یادتون نره سابسکرایب کنید که کلی اتفاق خفن تو راهه و ویدیو بعدی حتما بریم ببینین چون که ولاگ پروژه تولدمه. دستم رنگیه. بای بای. اگه صدای منو میشنوی تو یه زیبارو هستی. خب بچه ها اینم از موهای من. دوباره برگشتم به کلاسیک مد باربر. امیدوارم که دوستش داشته بوده باشید ویدیو امروز رو. You were supposed to say like comment و ساب یادتون نره. پست کامنت. Kurba, there's a cat. The way he didn't give a fuck about.